درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با یک آموزش ماندالایی بسیار جذاب و زیبای دیگه، کوسن ماندالایی کاملیا. این کار فوق العاده جذاب و زیبایی هستش، کوسن بسیار زیبایی که من این کار رو توی 7 رنگ بافتم دوستان. یک حاشیه بسیار زیبایی هم داره، ولی رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای. شما در هر تعداد رنگی که دوست داشته باشید میتونید این کار زیبا رو بافت بزنید. اندازه این کارمون یک کوسن مربع شکل 40 سانتی متری است. من این کار رو با کامل آکریل تاپ بافتم و قلاب شماره 3 میل. دوستان کاری هست که قابلیت تبدیل شدن به پترو داره، ولی من الان میخوام برای شما فقط اندازه کوسن رو براتون آموزشش رو بذارم. مرسی که با من همراه هستید. مرسی از پیام‌های بسیار زیباتون که به من انرژی میده. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که کار رو لایک کنید، اون رو برای دوستاتون به اشتراک بگذارید. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. بعد شروع بافتمون با رنگ شماره 1مون که برای من آبی خیلی روشن هست، کارم رو شروع میکنم. یک حلقه جادویی میزنم، یک زنجیره. دوستان یه نکته ای رو بگم، من توی اون کوسنی که بهتون نشون دادم از 7 نوع رنگ در بافت استفاده کردم، ولی این کوسنی که قرار هست بافت بزنم رو الان با هم دیگه ببافیم توی 6 رنگ میبافم دیگه. رنگ بندی همونطور که گفتم کاملا سلیقه‌ای. و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و درون حلقه جادوییم شروع به بافت پایه بلند میکنم و درون حلقه 12 تا پایه بلند میبافم. البته با اون 3 تا زنجیره شروع رجمون خودش یک پایه بلند حساب میشه. 12 تا کامل کنیم. در آخر رج نخ حلقمون رو میکشیم و میایم بست میزنیم روی 3مین زنجیره از 3 تایی که بافتیم. به این صورت کارمون رو اینجا میبندیم، یک زنجیره میزنیم و نخمون رو اینجا به این صورت قطعش میکنیم. برای شروع رج دوممون با رنگ آبی دومم که آبی تقریبا آسمونه میشه گفت هستش، بافت رو شروع میکنم. از همون جایی که زنجیره زدیم و نخمون رو قطع کردیم میایم نخ رنگ جدیدمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا کنارش 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3 که با اون 3 تا زنجیره شروع رجم بشه روی هم 4 تا پایه بلند و بست میزنم درون زنجیره سومم. اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام در فضای روی پایه بعدی وارد میشم و این نخهای اضافه‌ام رو تا اونجایی که میشه سعی کنیم توی بافت بگیریم. شروع به بافت میکنم، 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و اون رو تبدیل میکنیم به پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره و تکرارش میکنم همین بافت رو. روی پایه بعدی هر کدوم یک پایه ذرتی میبافیم به فاصله 3 زنجیره. در نهایت ما 12 تا پایه ذرتی داریم و 12 تا فضای 3 زنجیره‌ای. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، 3 تا زنجیرمون رو زدیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی، یک زنجیره میزنیم، نخمون رو اینجا قطعش میکنیم به این صورت. برای شروع رج سوم با رنگ شماره 3 که اینجا برای من کرم رنگ هست، بافتمون رو شروع میکنیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشم و یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. پایه بعدی میشه پایه ذرتی. میام پایه زیرش رو توی رج اول میگیرم به این صورت، به صورت برجسته از رو یک پایه
بلند میبافم. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره میزنم. پایه ذرتی بعدی درست پایه زیرش توی رج اول، پایه بلندش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره و بافت رو به این صورت تکرارش میکنم. یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و به همین صورت بافت رو ادامه میدم. ببینید پایه ذرتیامون به این صورت از بین بافتمون میاد بیرون. کامل کنیم. به آخر رج که رسیدیم یه دونه پایه بلند آخرمون رو هم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافیم به این صورت و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و رج رو به این صورت به اتمام میرسونیم. ذرتی ها به این شکل میاد بیرون بافت. خب برای شروع رج چهارم با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم، میام توی فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، همونجا یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه و همونجا یک پایه بست میزنم و باید این رو تکرار کنم. میام توی فضای، به این پایه ها کار ندارم، توی فضای زنجیره بعدی بافت رو ادامه میدم. یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یک متوسط، یک پایه کوتاه و همونجا یک پایه بست میزنم و به این صورت بافت رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم. یک زنجیره میزنیم و نخمون رو قطع میکنیم. این رج رو به این صورت به اتمام میرسونیم. پایان رج چهارممون هست. برای شروع رج پنجم با رنگ شماره 4 که برای من سفید هست بافت رو ادامه میدم. کار رو به پشت میچرخونیم. پشت بافت این پایه به این صورت که این پایه هایی که اینجا داریم دو تا نخش رو به این صورت میگیرم و قلاب رو در واقع به این شکل وارد میکنم. نخ جدید رو میارم و یک زنجیره میزنم. همونجا یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. به پایه ها کار نداریم. روی قسمت بعدی دو تا نخش رو میگیرم بالای پایم و بافت رو ادامه میدم. یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره، اون رو تکرار میکنیم روی همه پایه ها. یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و به این صورت اون رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم 3 تا زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهم. حالا کار رو میچرخونم، میارم به رو بافتم رو. برای شروع رج ششم با این رنگ ادامه میدم. کار رو میچرخونم، میارم به رو و یک زنجیره میزنم روی همین پایه کوتاه، پایه‌ای که اینجا دارم یک پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4. روی کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره تکرار میکنم 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. روی کوتاه یک پایه کوتاه و به این صورت بافت رو تکرار میکنم دور تا دور رجم. 1 2 3 و 4. روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت بافت رو کامل میکنم. خب دوستان آخر رج من بست زدم. ابتدای رجم نخم رو قطعش کردم. حالا برای شروع رج هفتم با رنگ پنجم که اینجا برای من آبی تیره هست بافتم رو شروع میکنم. میام همین جایی که الان دوستان بست زدم از همونجا نخم رو وارد میکنم. من نخم رو هم قطع نکردم، تمیزکاریش رو که حالا بهتر دیده بشه.
و یک زنجیره میزنم. همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه 2 تا پایه رو باید رها کنم. 1 2 رها میشه. در پایه بعدیش میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 1 2 زنجیره میزنم. تکرار میکنم همونجا 3 تا پایه بلند رو. 1 2 و 3. در ادامه 1 پایه رو رها میکنم. این 1 پایه رها میشه. روی پایه بعدیش 1 پایه کوتاه میبافم. تکرارش میکنم این الگو رو. 1 2 پایه رها. در پایه بعد 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3. 1 2 زنجیره میزنم. همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. 1 پایه رو رها میکنم. روی پایه بعدیش 1 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو دوستان باید دیگه تکرارش کنم. یعنی 2 تا پایه 1 2 پایه رها میشه. در پایه بعدی بافت رو تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند و به همین روش تکرار میکنم. در نهایت ما باید 12 تا از این گلبرگ ها داشته باشیم. در آخر رجم میشه شکل بافتمون. میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه. 1 زنجیره نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و با رنگ بعدی بافتمون رو به این صورت ادامه میدیم. برای شروع رجم 8 با رنگ شماره 6 که اینجا برای من یه آبی تقریبا کله آزی هست بافتم رو ادامه میدم. میام از فضای زنجیره ای وارد میشم و نخم رو وصلش میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند. همونجا کنارش 1 پایه بلند دیگه میبافم. در ادامه این 3 تا پایه اینجا داریم دیگه. 2 تا پایه بعد رو هر کدوم به صورت برجسته از زیر 1 پایه بلند میبافم. 1 و 2 تا پایه بلند برجسته از زیر بافم. پایه بعدی رو پایه سوم بلند رو رها میکنم. میام دور پایه کوتاهی که بافته بودم به صورت برجسته از رو 1 پایه بلند میبافم. حالا میرسم دسته بعدی روی این 3 تا پایه بلند. پایه اولش رها میشه. از روی پایه دوم به صورت برجسته از زیر قلاب رو وارد میکنم. 1 و 2 پایه بلند برجسته از زیر میبافم. در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند 1 و 2 1 2 زنجیره میزنم. همونجا میام 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2 و الگو رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از زیر. 1 2 دور پایه بلند پایه کوتاه رج قبل 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. پایه دسته بعدی پایه اول رها میشه. دور 2 تا پایه بعدیش رو میگیرم. هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از زیر میبافم. در فضای زنجیره‌ای تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند 1 و 2 1 2 زنجیره. همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 دور 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از زیر. 1 و 2 پایه آخر رها. دور پایه کوتاه 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و به این صورت الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. در آخر رجم 2 تا روی دسته آخر پایه بلند برجسته از زیرم رو که بافتم میام در فضای زنجیره‌ای بافت نیمه تموم رو کامل میکنم. با 2 تا پایه بلند
و 1 2 زنجیره میزنم و میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم. رج 8مون هست به این صورت. خب برای 2 بافت رو ادامه میدیم با این رنگ آبی. خب بافتمون رو شروع میکنیم از فضای زنجیره‌ای وارد میشم. یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و نخمون رو وصلش میکنیم. یک زنجیره میزنم و همینجا یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه این پایه ها رو رها میکنم. میام روی پایه‌ای که اینجا دارم، پایه برجسته از رویی که بافتم، یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. همونجا تکرار میکنم یک پایه بلند رو به این صورت و در ادامه بافتم این پایه ها رها. در فضای 2 زنجیره‌ای وارد میشم، یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. میام روی پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. در فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت بافتم رو دور تا دور کارم کامل میکنم. در آخر رجمون در فضای زنجیره ابتدای رجمون یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و بست میزنم روی زنجیره اولم، یک زنجیره روی پایه کوتاه اول، یک زنجیره، نخم رو اینجا قطعش میکنم. برای شروع رج 10 بافتم رو با رنگ آبی کمرنگ، آبی شماره 1 رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدم. از فضای 5 زنجیره ایم وارد میشم، نخم رو میگیرم و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 و 2، 1 2 زنجیره میزنم و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 و 3. بافت رو ادامه میدم. میام در فضای زنجیره بین پایه کوتاه ها، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. در فضای 5 زنجیره‌ای الگوم رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، توی همون فضا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 3. در فضای زنجیره پایه کوتاه ها یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و به این صورت الگوم رو دور تا دور کار تکرار میکنم. خب دوستان من بست زدم و نخم رو اینجا قطعش کردم. برای شروع رج 11 با رنگ آبی که اینجا بافتیم، در واقع میشه آبی رنگ شماره 2 که اینجا بافته بودیم، بافتمون رو شروع میکنیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای بین پایه کوتاه ها وارد میشم و یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میام توی رج 9 این پایه بلندهایی که اینجا داشتیم توی رج همرنگ نخمون هستش. خب به صورت برجسته از رو 2 بار نخ سر قلاب یک پایه دوبل میبافم و توی 3 مرحله 2 تا یکیشون رو به این صورت انجام میدم. حالا این 3 تا پایه بلند داشتیم توی رج 10 دیگه، پایه اولش رو رها میکنم، 2 تا پایه بعد هر کدوم به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم، 1 و 2 به این صورت. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. روی 3 تا پایه‌ای که دارم 2 تا پایه اول هر کدوم به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند، 1 2.
و دوباره 2 بار نخسر قلاب دور پای بلند رج نهم، رج همرنگ، یک پای دوبل برجسته از رو میبافم. این میشه الگوی بافتم و بافت رو تکرار میکنم در فضای زنجیره بین پای کوتاه ها. یک پای کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پای کوتاه میبافم. الگوم رو تکرار میکنم. 2 بار نخسر قلاب دور پای بلند رج نهم به صورت برجسته از رو، یک پایه دوبل از بین پای بلندهای رج 10 یک پایه رها میشه، دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. در فضای زنجیره‌ای پای بلند هم یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. تکرار میکنم. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. میخوام 2 تا بله. پای آخرش رها میشه. 2 بار نخسر قلاب دور پایه رج نهم، یک پایه دوبل برجسته از رو در فضای زنجیره بین پای کوتاه ها، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و الگوم رو به همین صورت دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب رج رو که به انتها رسوندیم، به این صورت بیایم توی فضای پای کوتاه های اولمون یک پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره بست میزنیم روی همون پایه کوتاه اول رجی که بافتیم، یک زنجیره، نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. میشه شکل بافتمون در پایان رج 11. خب دوستان، بعد شروع رج 12 من بافتم رو ادامه میدم با رنگ شماره 3 که کرم رنگ بود برای من، ولی توی بافت قبلیم که بافتم کوسن قبلیم میشه این صورتی ها، این رنگ شماره 7 هست که بافتم. ولی اگه شما دوست داشتید میتونید با همین رنگ نارنجی یعنی 3 که من دارم میبافم ادامه بدید یا اینکه رنگ جدید اضافه کنید دیگه، اون سلیقه‌ای هستش. خب به این صورت. حالا اینجا من نمیخوام رنگ جدیدی بهش اضافه کنم، با همین رنگ کرم کارم رو انجام میدم. خب بعد شروع رج 12 بافتمون رو شروع میکنیم از فضای 2 زنجیره‌ای بین پای کوتاه ها. نخمون رو وصل میکنیم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه دوبل و 1 2 3 4 زنجیره به عنوان فاصله، یعنی روی هم 8 تا زنجیره اینجا زدم. در ادامه بافتم این پایه ها رو رها میکنم، همه اینا رها میشه، میام در فضای زنجیره بعدی بین پای کوتاه ها بافت رو تکرار میکنم. یک پایه دوبل میبافم، 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم همونجا توی همون فضا، یک پایه دوبل دیگه میبافم و 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. در ادامه این پایه ها رها میشه در فضای تک زنجیره بین پایه، در فضای 2 زنجیره بین پایه کوتاه ها بافت رو ادامه میدم. یک پایه دوبل، 1 2 3 4 5 6 زنجیره، همونجا یک پایه دوبل دیگه میبافم و 1 2 3 4 زنجیره، پایه ها رها میشه در فضای زنجیره بین پایه کوتاه ها بافت رو به همین روش تکرارش میکنم. کامل کنیم. خب به آخر رج که رسیدیم 4 تا زنجیره رو زدیم، در فضای ابتدایی بافتمون میایم یه دونه پایه دوبل هم اینجا میبافیم، 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و میام بست میزنم روی زنجیر 4. 1 2 3 4 1 2 3 4 بله 8 تا زنجیره داشتیم دیگه در شروع رج. به این صورت رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 13 با همین رنگ ادامه میدیم. با یک بست میام در فضای زنجیره‌ای، یک زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره رج قبل بین پای بلند ها اینجا
این دوتا هم زنجیره های رج قبل رو که بافتم، هم تو پایه های آبی رنگم تو فضای زنجیره‌ای همزمان نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. خب و در فضای میام تو فضای 6 زنجیره‌ای 11 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 تا پای بلند اینجا بافتم. در ادامه بافتم فضای زنجیره‌ای رج قبل و رج 11 رو با هم به این صورت میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. وارد فضای 6 زنجیره‌ای میشم، تکرار میکنم، 11 تا پایه بلند توی این فضا میبافم. 1 2 کامل کنیم. به این صورت 11 تا پایه بلند رو که بافتم میام توی فضای زنجیره‌ای، این دو تا فضا رو با هم میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، در فضای بعدی وارد میشم و 11 تا پایه بلند اونجا میبافم و به این صورت بافتم رو کامل میکنم. بافت رو ادامه میدم. در پایان رج میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که اینجا داشتیم و نخمون رو قطعش میکنیم.